خب شما ببین این کابینه جدیده، قیافه ها نصفشون آشنا. نگاه کن مثلا از همین سمت چپ دان خانم کریستیا فریلند دامت تفاوتو نگاه کن، آقای شان فریزر ماشاءالله چه قدی داره، نگاه کن 2 برابر کریستیا فریلند قدش. چیزی ایستاده یا اینکه نه فکر میکنم حالا شاید هم روی پله وایساده باشه ولی کلا قدش بلنده. آره شان فریزر قدش خانم ملینا جولی هستش، آقای فیلیپ شامپین هستش. کلا این کابینت رو نگاه کن، کابینه رو نگاه کن، نصفشون آدمای قدیمی هستن. همه مجلسی آدم بودن. همه مجلسی آدما جمعن اینجا. بریم مکس مانده این هفته رو ببینیم که کابینه آقای کارنی چرا چه اتفاقی افتاده. سلام با مکس مانده 19 می 2025 در خدمتتون هستیم. امروز 3 تا موضوع رو می‌خوایم بررسی کنیم. یکی می‌خوایم کابینه جدید آقای کارنی رو با هم دیگه نقد کنیم، بعد بریم در مورد مسکن صحبت کنیم که ببینیم وزیر مسکن آقای کارنی چی گفته، و در قسمت سوم هم معمولاً طبق معمول همیشه برنامه در شهر رو داریم که به اتفاقاتی که در شهر تورنتو و اطراف افتاده یه نگاهی میندازیم. پس بریم با هم دیگه مکس مانده این هفته رو ببینیم. خب همونجوری که میدونین از روزی که آقای جاستین ترودو استعفا داد، یعنی در حقیقت سوم، چهارم، ششم، هفتم ژانویه امسال بود، مجلس رو تعطیل کرد و امروز که 19 می 2025 هستیم مجلس کماکان تعطیله. خب برنامه‌ریزی شده که 27 می یعنی آخر ماه می، آخر ماه پنجم، کینگ چارلز III پادشاه کانادا، این هم بگم پادشاه کانادا، بعضی هم میگن کانادا پادشاه نداره، نه کانادا پادشاه داره و پادشاه هم همون پادشاه انگلیس هست، چارلز سوم، که برای افتتاحیه مجلس دعوت شده. فکر کن 5 ماه از 12 ماه سال رو مملکت مجلس نداره. خب در تمام بحران‌های 5 ماه گذشته که آقای ترامپ اومده ما مجلس نداشتیم. حالا فکر کن تا اینا بیان بشینن صندلیشون رو پیدا کنن، یه دفتر و چه میدونم جامدادیشون رو باز کنن و کیف و کتاب و دفترشون رو بذارن روی میز، یه ماه دیگه هم میگذره، یعنی ما 6 ماه مجلس نداشتیم. حالا تازه سر 6 ماه که شروع بشه تعطیلات تابستونیه، اینا باید برن تعطیلات تابستونی، یه 2 ماه هم جمع میشه، جولای آگوست میرن تعطیلات تابستونی، انشالله سپتامبر میاد. یعنی کلا من نمیدونم این مملکت اصلا مجلس برای چی میخواد وقتی که شما میتونید مملکت رو 6 ماه 8 ماه بدون مجلس اداره کنید، که مجلس چی کار است؟ بی خود اینا رو بیارین سیرک خلیل عقاب را میندازین، میایم با هم دیگه میپرین شو میذارین که چی بشه. واقعا چجوری ممکنه یه مملکت 6 ماه بدون مجلس داره میچرخه، هیچ اتفاقی هم توش نمیفته؟ یعنی جایگاه مجلس این وسط کجاست؟ شما اونو به من نشان بده. اصلا اون چیه رو به من نشان بده الان. از داستان مجلس که بگذاریم، خب آقای کارنی به عنوان نخست وزیر بالاخره تصمیم گرفتن که کابینه‌شون رو تعیین کنن و رفتن کابینه رو درست کردن. چیکار کردن؟ ایشون رفتن یک کپی پیست از کابینه آقای جاستین ترودو زدن. فقط این دیدی سلکت میکنی مثلا 4 خط جمله است، شما بعضی وقتا اشتباهی 2 خطش رو میتونی چیز کنی، کپی پیست میکنی. ایشون هم اینجوری شد، نصفش رو از کپی پیست کرد از کابینه آقای ترودو گذاشت اونجا که اول برنامه دیدیم، آقای شان فریزر، خانم کریستیا فریلند، فیلیپ شامپین، خانم ملینا جولیه، اینا از کابینه آقای ترودو اومدن و نصفشون هم کابینه در حقیقت جدید هستند و وزرای جدیدی که انتخاب شدن. تو این کپی پیستی که اتفاق افتاد، آقای علی احساسی نماینده ویلودل، منطقه ویلودل از شهر تورنتو، نماینده ایرانی تبار، از کابینه جا موند و عمر صدارتشون فقط به همون 2 ماه دوره اول آقای کارنی رسید و به کابینه راه پیدا نکردن. در مورد دوم کسایی که جالب بود برام آقای شان فریزر بود که آقای شان فریزر قبلا وزیر مهاجرت بود، مهاجرت رو نابود کرد، بعد اومد رفت وزیر مسکن شد، مسکن هم نابود کرد، الان دوباره اومدن وزیر دادگستری شدن. نفر سوم جالب توجه نابغه اقتصاد کانادا خانم کریستیا فریلند بودن که وزیر اقتصاد کانادا بودن. در دوره ایشون اصلا بودجه مملکت ترکید، انقدر اینا اوور باجت خرج کردن و ایشون معاون نخست وزیر هم بودن که با آقای ترودو دعواشون شد و آقای ترودو رو کله کردن، استعفا دادن. آقای ترودو هم مجبور شد پشت سرشون استعفا بده. البته آقای رئیس جمهور ترامپ علاقه خاصی به ایشون داره. But I didn't like his predecessor. I didn't like a person that worked for. She was terrible, actually. She was a terrible person. And she really hurt that deal very badly because she tried to take advantage of the deal and she didn't get away with it. You know what I'm talking about.
من البته با آقای رئیس جمهور ترامپ خیلی اختلاف نظر دارم، ولی در این یک مورد نظر آقای رئیس جمهور به نظر بنده نزدیکتر است. ما کابینه آقای کارنی رو نمیخوایم قضاوت کنیم، بهشون فرصت میدیم. امیدواریم که در چند ماه آینده بتونن کاری انجام بدن و نشون بدن که دارن کارهای انجام میدن. البته آقای کارنی گفته که امسال دیگه اصلا بودجه هم لازم نداریم بدیم، میریم انشالله بودجه رو آخر سال تعیین میکنیم. خلاصه مملکت نه بودجه داره نه مجلس داره، 6 ماه مجلس تعطیله، بعد 2 ماه بعد میره تعطیلات تابستانی برمیاره، کلا همه با هم دیگه دور همی هستیم دیگه. مملکت هم داره میچرخه. پادشاه چارلز سوم هم میاد اینجا اوپنینگ میکنه واسمون یه ادایی برای آقا اسم پادشاه اومد چی شد؟ چی میگه؟ استغفرالله. اسم آقا اومد چی شد؟ کش رعد و برق بود دیگه، چیکار کنیم؟ خیلی از دوستان میگن که کانادا نخست وزیر داره، پادشاه نداره. نخیر، کانادا پادشاهی هستش. هد فامیلش، هد استیتش پادشاه هست، پادشاه کینگ چارلز سوم، و این هم تصویر وبسایت خود دولت کانادا که در مورد پادشاه صحبت میکنه و میگه در مکالمات رسمی دولتی چجوری باید اسم پادشاه رو صدا کنیم. اگه تا اینجا برنامه دنبال کردیم، برنامه ما رو نگاه کردیم و فالوور برنامه و سابسکرایبر برنامه ما نیستیم، من مهرام ارجنگی هستم، ریل استیت بروکر از شرکت ریمکس و مورگیج ایجنت از شرکت آلتیمیت مورگیج اند فایننس سولوشن از تورنتو کانادا. ما هر هفته یک برنامه اسپانسر داریم از طرف کمپانی‌های خودم که هر هفته یک برنامه میسازیم در مورد سیاست کانادا. 3 بخش داره. بخش اول در مورد سیاست کانادا است، بخش دوم در مورد مسکن و مورگیج و بخش سوم هم در مورد اتفاقاتی که در شهر و اطراف هممون میفته. اینه که اگر این سبک برنامه ها رو دوست دارید لطفاً سابسکرایبر چنل ما بشین، برای یکی از دوستاتون بفرستین و اون لایک هم یادتون نره و خیلی هم خوشحال میشیم که برامون کامنت بزنین، مخصوصا اون دوستانی که کامنت میذارن و انتقاد میکنن از ما و انتقاد بدون الفاظ رکیک. حالا دیگه میریم قسمت دوم برنامه که ببینیم وزیر مسکن جدید کانادا چه برنامه‌ای در ذهنش داره. این رو ببینیم. قبل از اینکه اون برنامه رو ببینیم یه آگهی بازرگانی اسپانسر شده از کمپانی خودمون ببینیم و برگردیم. اگر از خونه‌ای که دیدین خوشتون اومده و اطلاعات بیشتر میخواین یا اینکه میخواین خونه‌تون رو بفروشین و میخواین مثل همین که خونه‌ای که دیدیم شوکیس بشه توی یوتیوب و هزار ویو بگیره، میتونید با شماره تلفن من که روی صفحه هست تماس بگیرید. ضمناً اگر قصد خرید خونه، مورگیج، وام مسکن، فروش خونه، هر چی که داری و احساس میکنی که نیاز به مشاوره داری و میخوای با کسی صحبت کنی، میتونی بری توی وبسایت meetmax.ca. اونجا سر ساعتی که خودت فرصت داری و برات راحت تره 1 ساعت وقت مشاوره رایگان با من بوک کنی. خب در قسمت دوم برنامه که در مورد مسکن هست میخوایم رونمایی کنیم از وزیر مسکن جدید. وزیر مسکن جدید آقای گرگر رابرتسون شهردار قبلی ونکوور بودن. ایشون از حزب NDP بودن در ونکوور، یعنی همون حزب آقای جگمیت سینگ. بعدن شدن لیبرال، اومدن تو حزب لیبرال با آقای مارک کارنی و آقای مارک کارنی ایشون رو که شهردار گرونترین شهر کل نورت امریکا هست رو به عنوان وزیر مسکن انتخاب کرد. یعنی ایشون 8 سال 10 سال شهردار ونکوور بوده. در دوران شهرداریشون قیمت مسکن 2 برابر شده اونجا. بعد ایشون رو آوردن وزیر مسکن کردن برای ما مشکل مسکن رو حل کنه. Gregor Robertson. A rookie MP, but no stranger to politics, Gregor Robertson was handpicked by the Prime Minister to run in his Vancouver riding. And bear true allegiance to His Majesty King Charles III. Now he's in charge of fulfilling one of Carney's biggest promises, building homes, and lots of them. And I'm thrilled that he is in the new role. Robertson was tapped, says the PM, because he has the know-how to cut through city red tape and get homes built faster.
But few have forgotten when he was mayor of Vancouver, housing hit a crisis moment. The Conservative leader singled him out. Giving Vancouver, his city, the most expensive housing prices in all of North America. Now, Mr. Carney puts this gentleman in charge of housing. Then there was that famous promise. Homelessness must end, and I tell you today that it will end. همون روز اول که ایشون انتخاب کنن، همون روز اول اومدن توی تلویزیون یه مصاحبه انجام دادن که میخوایم این مصاحبه رو با همدیگه ببینیم که نظرات وزیر مسکن در مورد مشکلات مسکن کانادا چیه. بریم با همدیگه این ویدیو رو ببینیم. Well, you mentioned Vancouver when you were mayor. That's really where the really kind of ground zero for the Canadian housing crisis in a lot of ways. It's where it began. And I know it's day one as Minister of Housing, but your record was under attack during the campaign. People point to the fact that development fees increased by 141% for a single family home when you were mayor, and the price of housing in East and West Vancouver basically doubled. خب اینجا آقای خبرنگار به ایشون میگه که شما تاریخ شهرداری شما نشون میده که زمانی که شما شهردار بودی 140% دیولپمنت فی چارجا رفته بالا از طرف شهرداری و قیمت هاستینگ در زمانی که شما شهردار بودین توی ونکوور 2 برابر شده. ببینیم جواب ایشون چیه. So how do you defend the appointment with that record to your critics? Well, it's ridiculous to put that on the people of Vancouver or me as the mayor. This has happened across. میگه it's ridiculous، یعنی خیلی بی‌شرمانه است که اینو تقصیر مردم ونکوور بندازین. اصلا یارو خبرنگار در مورد تقصیر مردم ونکوور ننداخته، در مورد تقصیر آقای شهردار انداختش و ایشون این رو تبدیلش کرد، شیفتش داد در حقیقت به سمت مردم ونکوور. ولی ادامه صحبت رو ببینیم. Happened across the country. This is happening around the world. If you look at cities around the world. This housing crisis, the shortage of housing, and the increase in prices, the increase in cost to build, is impacting everyone everywhere. So across Canada, we need to tackle this. Vancouver was the first hit, and that's where I say the challenges that we had with the Conservative federal government and the government in BC, who were both not frankly interested in investing in dealing with an affordable housing crunch as it was hitting. 2008, we had a global economic recession related to کلا تا الان همه تقصیر رو داره میندازه سر اینکه کل دنیا قیمتا گرون شده، همه چی گرون شده، توی کانادا گرون شده، لیبر رفته بالا، یعنی اصلا فعلا هیچی رو قبول نکرده ایشون. همه رو داره تقصیر اینو میندازه و من نبودم دستم بود، تقصیر آستینم بود. Housing, obviously, that didn't help either. So we've had multiple challenges, and I think that what's different now is that we've got a prime minister and a new government here in Ottawa who are saying we need to double the rate of construction, we need to work across all levels of government, we need to engage the private sector to do this. We didn't have any of that going back to 2008. We had, we did everything we could do as a city in my 10 years as mayor. We were the first to have an empty home. همش به 2008 اشاره میکنه. بابا ما الان 2025یم. از 2014 آقای ترودو بوده. هی میره 2008 میگه دولت کانزرواتیو اون موقع که سر کار بودن به ما پول ندادن. این چی نمیگه که آقا 2014 به بعدم هیچ کس به این مسئله اهمیت نداشت، هیچ کس راه حلی نیاورد که به اینجا رسیدیم. همش میره موضوع رو میپیچونه میبره به سال 2008 که دولت کانزرواتیو آقای هارپر سر کار بوده. اصلا من از این متنفرم که این سیاستمدارا به قبول نمیکنن، به عهده نمیگیرن، مسئولیت نمیگیرن کاری که خودشون کردن و همش دارن میپیچونن. حرفای ایشون همش پیچوندنه. یه جاهای دیگه خبرنگار گیرش میندازه، مجبور میشه حقیقت رو بگه. الان باز بریم جلو با هم دیگه ببینیم. First to have an empty homes tax, that's created thousands of units of housing, hundreds of millions of dollars of revenue for the city. We were the first to have rental only zoning to protect some of the neighborhoods from condo development that was jacking up the real estate prices. اینجا میگه که یه مناطقی رو ما ممنوع کردیم که توش ساختمون سازی بشه، کاندو سازی بشه، که دیولپرها یعنی سازنده های خونه قیمت ها رو بالا نبرن. خب دقیقاً این همونی که قیمت ها رو برده بالا. یعنی شما محدود کردی، نذاشتی توی یه سری مناطق خونه ساخته بشه. خب معلومه خونه کم ساخته میشه دیگه. بعد شما ادعا داری که میخوای 2 برابر کنی و این چیزو، یعنی تمام سیاستایی که ظاهرا خود ایشون گذاشته موجب شده که قیمتای ونکوور انقدر بالا بره.
و حالا داره زیرش میزنه میگه آره ما یه سری مناطق گذاشتیم که اصلا اونجا کاندو نسازن. خب کاندو نسازن معلومه قیمت کاندو میره بالا دیگه. این واضحه و حالا برعکسش میخواد توجیه کنه ما رو. We pulled everything we could together as a city government. Have enough support, frankly, from the federal and provincial government. I mean, the national government got out of building affordable homes long before In the Stephen 90s. Harper was concerned. Exactly. It was the Liberal government Yep. that did it, Yep. right? I remember being in university, and my tuition would go up from September to January. September to January. الان خود آقای مصاحبه‌گر میگه که آقا این دولت ها همشون قبل از اصلا زمانی دولت لیبرال بوده که دولت اومده کنار و دیگه خونه affordable housing نمیسازه. Because of cuts to the provinces. So I get why supply was challenged there. How do you explain the increase in the development fees when you were there? Because I used to cover city council in St. John's, and they didn't want to raise the property tax because of people with fixed incomes. They didn't want them forced out of their homes. So they shifted it all to development charges as a way of just driving up the price for new home buyers because they weren't already voters and different things. Is that what happened in Vancouver? How do you... سوالی که میکنه خبرنگار میپرسه که آقا شهرداری درآمدشون از کجاست؟ درآمدشون از پراپرتی تکس، یعنی اون مالیات نوسازی که هر سال از خونه هایی که اوردی ساخته شدن و مردم توی زندگی میکنن دارن میگیرن. یک قسمت دیگهشون از خونه هایی که بیلدرهایی که خونه های جدید دارن میسازن یه مقدار از اونا میگیرن. یعنی معمولا میگن 20 تا 25% قیمت خونه این هزینه هایی که سازنده خونه به شهرداری، به دولت و نمیدونم تکس و مالیات و این چیزا میپردازه. این آقا الان داره میگه که این قیمت مسکن که رفت بالا علتش این نیست که شما نخواستین پراپرتی تکس ها رو ببرین بالا و در نتیجه بجاش رفتین هزینه هایی که از بیلدرها میگرفتین روی خونه های نوساز رو بردین بالا که در نتیجه مجبور شدن اون سازنده ها قیمتاشون رو ببرن بالا که بتونن این هزینه‌ای که به شما میدن رو کاور کنن. No, I wouldn't. It's not really what happened in Vancouver. I mean, the challenges with the city are. I mean, it's really cost recovery around the charges that the city levies, whether it's for business and development. With development cost charges in Vancouver, there's a cost recovery aspect that to invest in the infrastructure you need. The city has to make lots of improvements, all the costs related to new housing that have to go into place. The other piece of the puzzle there is, though, you know, keeping taxes low is one thing. The market, the housing market, is driven by what people will pay for housing. So, you know. اینجا میگه که قیمت مسکن رو ما تعیین نمی‌کنیم. قیمت مسکن رو خریدار تعیین میکنه. اون پولیه که برای خونه میده. این چیزی که ما همیشه داریم میگیم. قیمت رو هیچ کس تعیین نمیکنه. قیمت رو خریدار تعیین میکنه. کسی که داره پولش رو میده. You know, when the development community is reaping large profits and the city is struggling to make the bottom line work. حالا اینجا داره رقابت میکنه، میگه آره بیلدرها خیلی خوب پول میساختن بعد شهرداری پول نمیساختش از این داستان، در نتیجه مجبور شدیم اینو شیفت بدیم سمت بیلدرها که بیلدرها کمتر پول بسازن، بیلدرها که کمتر پول نمیسازن اما شما تیزترن، اونا قیمتشون رو میبرن بالا، مردم بیچاره مجبورن برن بخرن چون جایی ندارن. کسی که میخواد تو شهر بمونه کارش اونجاست، تو اون منطقه است، باید اونجا زندگی کنه. هیچ کس نمیخواد 2 ساعت رفت آمد داشته باشه بین خونش و محل کارش. در نتیجه قیمت‌ها توی دانتان ونکوور و اون قسمت‌های معروف ونکوور که ایشون در شهردارش بودن 2 برابر شده در مدت شهرداری ایشون. There was some rebalancing there. We had community amenity charges as well in Vancouver, basically that were put in place before my time so that the public would benefit from the development. Right. When market housing is selling at those rates, we may as well take some of that back into the public purse, and the developers. میگم پول شما بگیریم بذاریم تو جیب خودمون. Healthy profits for many years. Just got to make sure that. مشکلی نداریم. یعنی میگیم میره پول تو جیب شهرداری، ولی خب شهرداری ما میدونیم که هیچ دولتی افیشنت کار نمیکنه. یعنی همشون ریخت و پاش دارن، چه دولت استانی باشه، چه دولت فدرال باشه، چه دولت شهرداری ها باشن. ما میدونیم که هیچ وقت دولت ها افیشنت کار نمیکنن، اپتیمایز کار نمیکنن، بهینه کار نمیکنن. مثل بخش خصوصی نیستن که حواسشون باشه چجوری پول خرج میکنن، همینجوری اوورت خرج میکنن. در نتیجه بیلدرها رو بیشتر چارج میکنن، پولو میگیرن که خدمات شهری بدن و اون پولی که میگیرن من بهتون قول میدم 50% میره تو خدمات شهری، 50% لفت تو لیست میشه اون وسط میره. This is the challenge, I guess, as a final point is development fees and different things. This is what has sort of led to the higher baseline price and the entry point of getting into the market. You want to increase the supply, but people have so much of their savings
and their retirement, the home is their biggest asset, and that's what they're relying on. So how do you increase supply and make housing more affordable without ruining the retirement plans of people who have homes that they want to eventually cash out on? How do you thread that needle as minister? Yeah, you know, it's that is. سوال بسیار جالبی میکنه. میگه شما اگه میخوای خونه بسازی، افوردبل تر کنی، ارزون ترش کنی، یه سری آدم هستن تو این کشور که سالیان سال کار کردن، خونه گرفتن و خونه خریدن و این خونهشون در سن بازنشستگی به عنوان بزرگترین سرمایه زندگیشونه. شما اگه قیمت خونه رو بیاری پایین، که یه سری مردم که همشون روی بازنشستگی روی فروش اون خونهشون فکر کردن قیمتش بیاد پایین ناراحت میشن. از این ورم قیمت رو نیاری پایین، اونایی که جوان هستن نمیتونن بیان توی سیستم خونه بخرن. شما چجوری میخوای با ساختن خونه‌های جدید این مشکل رو حل کنی، بالانسش کنی؟ Yeah, you know, that is a challenging piece there. Yeah, That's where, مشکله. you know, we're looking at several different aspects of the housing market. Market housing obviously is driven by market prices. باز هم میگه که قیمت خونه قیمت مارکت، ما دستکاری نمیتونیم بکنیم، یعنی هر کاری کنیم دستکاری نمیتونیم بکنیم، قیمت بازاره. And people that own housing or own buildings, you know, they're riding on that market price. We have to make sure that we are building below market housing at a scale that makes sure we don't have people sleeping in the streets, that our young people can access the housing market. We've got new tools coming in terms of first-time home buyers not paying up to $1 million, getting $50,000 off. And that amount, if you're going up to $1.5 million in the more expensive markets. So we've got to create some incentives and opportunities for people to get into the market. We got to make sure that people's assets are obviously protected, and that's the market housing. But a big focus now on affordable housing and making sure there's entries into that, and the supply is keeping up with the demand. Okay, and how quickly do you think Canadians will actually see change? Because this is the thing, we've been talking about housing for years now. The housing accelerator deals that Sean Fraser did, and you know, your predecessors in this, it's just getting into the system, and maybe even not in some cases. So how quickly do you see actually? خب خبرنگار ازش میپرسه که بابا بالاخره کی ما خونه میسازیم؟ آقای شان فریزر هم قبل شما اومد این حرفا رو زد. 10 سال همه دارن این حرفا رو میزنن، قرار خونه ها رو 2 برابر کنی سرعت ساختش. این کی داره اتفاق میفته؟ اون شعاری که آقای کارنی داد ما هم شوخی کردیم، مسخره کردیم، خیلی هم اومدن کامنت گذاشتن که اوش تو نمیفهمی، خونه اینجوری ساخته نمیشه، دولت میتونه نمیدونم 2 برابر کنه. حالا ببینیم خود وزیر مسکن چه جوابی در مورد این سوال میده. Anticipate change happening. Yeah, well, I think there is momentum now with the housing auxiliary funding, and that those partnerships with local governments and the investment in housing infrastructure and the water and the utilities, the cost of that, helping the local governments with that. It's going to take years. I mean, this is decades of building up a problem, so it's not going to be fixed overnight. Certainly, in the promise is to double home construction, though, right? Like by when? It's 2025. When? خبرنگار ازش میپرسه شما قول دادی که 2 برابر کنی ساخت خونه ها رو، کی این قراره تو 1 سال آینده انجام بشه؟ چجوری باید انجام بشه؟ این حرفی که ما چند بار تو برنامه قبلی بهش اشاره کردیم. When do we double the pace of home construction? That's our test. I think that's, you know, we've set a really high bar here to shoot for. We're counting on innovation and, you know, Canadian building technologies rising to this challenge, so we can build modular, we can build off-site manufacturing, we can use Canadian materials and accelerate. You know, build faster than our labor force right now is growing. So that's a tension as well, but we've got to make sure we're funding those Canadian companies, entrepreneurs, to get their technologies scaled up to market. جواب سوال رو بده. It's a big challenge. It's years away we're talking. We're years away, and yeah, we've got to چندین سال خواهد طول. Well, Gregor Robertson. خب این همون چیزی بود که من گفتم ماجولار هوم اینا خوبند، ولی اینا تکنولوژی هستن که باید روش کار بشه، سرمایه گذاری بشه، تست بشه. اینا مشکل 5 سال 10 سال آینده رو حل میکنن. و بعضی دوستان اومدن نوشتن تو نه کلکولیشنت اشتباهه، تو نمیفهمی دولت چی داره میگه و مافیای مسکنی و فلان و اینا. ببین خود آقای وزیر مسکن روز اول میگه که این غیر واقعیه و ما سالیان سال طول خواهد کشید که به اون 500,000 ساخت خونه برسیم. اینه که مشکل مسکن در 1 سال اینجوری حل نمی شود. بعدش هم ایشون بعد از اینکه انتخاب شدن در مجلس با یه خبرنگاری هم مصاحبه کردن و با اون خبرنگارم پرسید که قیمت مسکن میاد پایین یا نمیاد پایین، که جواب سوال ایشون رو هم باز ببینیم.
Mr. Robertson, housing prices in Vancouver went up while you were mayor. I want to ask you, why do you feel like you have the skills necessary to do this when you saw a 179% increase in Vancouver housing prices? Yeah, we've seen increases like that across Canada over the past decade. Certainly since my time as mayor, we've seen a lot more movement here in Ottawa, and we've got great programs starting to work now. A housing accelerator program is partnering with cities to deliver. I'm here to leverage my history as a mayor. I know what works on the ground. I wasn't getting the help I needed from the federal government when I was mayor, or the provincial government of all stripes. We need, as a government in Ottawa, to be delivering and partnering with cities and provinces all together, and making sure we're building enough supply, and that the federal government is focused on affordable housing, delivering that. No, I think that we need to deliver more supply, make sure the market is stable. It's a huge part of our economy. We need to be delivering more affordable housing. The government of Canada has not been building affordable housing since the 90s, and we've created a huge shortage across Canada. That's where the big need is right now, and I'm very encouraged that the Prime Minister and our commitment right now in government is to double construction and focus on the affordable side. How realistic do you think those pledges are to double construction? It's very ambitious. It's going to take us years to really scale up. We're going to have to leverage Canadian technology with off-site manufacturing. We got a lot of work to do on this, and it doesn't happen overnight. Housing is a slow-moving creature, and we got to do everything we can to speed it up. من فکر نمی‌کنم که وزارت ایشون خیلی دووم بیاره، چون ایشون نه میدونه چی کار داره میکنه، نه سابقه خوبی در خانه سازی در زمانی که شهردار ونکوور بوده داره، و به نظرم که ایشون هم جزو وزرایی است که 5-6 ماه دیگه، 8 ماه 10 ماه دیگه که شافل میکنن کابینه رو ایشون هم عوض خواهد شد و یه وزیر مسکن دیگه میارن. ما یه وزیر مسکن میخوایم که برش داشته باشه، محکم وایسه، برنامه‌ریزی درست بکنه و حرف نزنه. اینا حرفه. من توی نمایشگاه ریلتور کوست رفته بودم هفته پیش، اونجا خونه های پیش ساخته درست کرده بودن که تو اینستاگرام هم گذاشتم. یکیشون یه آقای ایرانی بود که از این خونه های ماجولار می ساختش، باهاش صحبت کردم. گفت ما 4 سال هستیم، کارخونه‌مون هم نیو مارکته. گفتم آقا چند تا میسازی؟ گفت مثلا ما سالی 20 تا میسازیم. یعنی کلا 80 تا دونه ایشون ساخته تا الان. خب چند تا از این کمپانی‌ها داریم که خونه ماجولار میتونن بسازن؟ چند نفر هستن؟ چند تا از این کارخونه هستن؟ ما 250,000 تا خونه کم داریم در سال، طبق اون چیزی که برنامه که اینا دارن میریزن. میبینین چقدر طول میکشه کارخونه اینا ستاپ بشه، تکنولوژیاش بیاد راه بیفته. اینا مشکل رو حل نمیکنه. مشکل رو بخش خصوصی وقتی میتونه حل کنه که شما بودجه مملکت رو به جای اینکه بدین به کمپانیا، یه خورده‌شو بدین به مردم. بگین آقا من یه وام کم بهره بهت میدم، برو یه دونه سکندری سویت توی خونه‌ت درست کن، برو یه دونه توی حیاطت درست کن. اینها از سال 2023 حرف زدن $40,000، سال 24 کردنش $80,000. یک بار این پولو به کسی ندادن و اینه که فقط دنبال اینن که یه سری کمپانی و یه سری آدمای مختلفی که احتمالاً دور و بر خودشون هستن با اونا فاند کنن که شما برین مشکل حل کنین. بابا یه ذره این پولو در کیسه رو باز کنین. پول مردم مملکت که مال شما نیستش، که بودجه که مال شما نیست، بودجه مال تکس پیراست. آقای شان فریزر، ایشون، آقای نخست وزیر، همه از پول تکس من و شما دارن زندگی میکنن. یعنی اون لباسی که آقای مارک کارنی میپوشه از پول مالیات تکس پیرها رفت اون کت شلوار رو میپوشه. در نتیجه وظیفه همه ما هست به عنوان شهروندان که از دولت هامون بخوایم که راه حل های بهتری بدن و ما هم توی این برنامه سعی میکنیم که راه حل های بهتری فشار بریم به دولت مردان که راه حل های بهتری پیدا کنن. به هر صورت میریم قسمت سوم برنامه در شهر رو با هم میبینیم که چه جرم و جنایت هایی در هفته گذشته اتفاق افتاده. خب در قسمت برنامه در شهر این هفتمون موضوع اولی که بهش نگاه میکنیم کشته شدن یک مرد 51 ساله است در میسیساگا که معلوم نشد که به چه علتی این رو کشتن، که یه ویدیو کوتاهی از داستان میبینیم. Good evening. A man is dead after a brazen daylight shooting in Mississauga. Witnesses report more than a dozen shots fired in the parking lot of a plaza near the airport. Homicide investigators are now trying to determine why the victim was gunned down. CTV's Janice Golding is live at the scene.
Janice, what have you learned? Hi, Nathan. Well, a pretty terrifying afternoon for people who are here in this Mississauga industrial complex over the lunch hour after more than a dozen shots rang out in the parking lot behind us. I cannot count how many shots, but it was so many, 14, 15. He was here on his back completely. This witness says it was around lunchtime when he heard the gunfire. Just I was standing at the door, I heard the firing, and complete almost 15, 16 rounds. The shooting taking place in the parking lot of a plaza across the street with plenty of people around at the time. From the next plaza, the guy was trying to help them out, so he brought the paper, so he just wanted to stop the bleeding. The gunfire sending shockwaves through people who work in the area. The shots was like within an interval, like I would say like 5-6 shots, pause. Then again 5-6 shots. When we saw outside, it was a group of people running around and we saw that it was gunshot. Police say it was just before 12 when they were called to the area of Telford Way and Tranmere Drive in Mississauga. Police arrived, located an adult male victim with obvious signs of trauma. That male was rendered CPR by emergency services. He was transported to a local hospital where he has since succumbed to his injuries. While many of the shots struck the victim, one bullet flew across the street and through the window of a law firm. After the police came, they just found that bullet just behind my chair. Yeah. And I mean, how close, if you were sitting at your desk, how close would that bullet have been to you? Maybe I was not standing here right now. The safety of those who work in the area now top of mind. I think it's the place is not safe anymore. He was right there with this truck, the black truck. Okay. So he was next to the truck on the ground. While police say they can't confirm details at this point, witnesses say the man was standing outside his truck when he was shot. Some even telling CTV News they saw a car approach the man before the shooting. In fact, CTV News can confirm that we have seen video of what appears to be a black Dodge Charger approaching the victim in the moments before the shooting. At this point, police have not released any suspect descriptions. Reporting live from Janice Golding, now back to Michelle. موضوع دوممون چاقوکشی در یک مسجدی در داونتاون همیلتون هست که 3 نفر زخمی شدن رفتن بیمارستان که اونم نگاه می‌کنیم. 3 people were injured, one of them seriously after a stabbing at the downtown mosque in Hamilton this afternoon. And a manhunt is underway this hour for 2 people Hamilton police believe are responsible for the attack. An attack which officers say isn't believed to be motivated by hate for the Muslim community. Al Sweeney is live at the scene for us and joins us now with the latest. Al. Matt, the stabbing occurred in mid-afternoon, just as people were leaving the mosque after Friday prayers. It happened just inside the door to the mosque. Now, police say 3 people were stabbed, all male. 2 were taken to hospital, and 1 went to hospital on his own. We don't know the extent of their injuries, but there was blood on the floor inside. Police are searching for 2 suspects, both males. They say they don't know what started the fight. To a disturbance that occurred here at the Hamilton Downtown Mosque. There was an altercation that occurred outside that ended up inside the mosque itself, resulting in just reported in a 3rd injury. So now we have 3 victims. It's very early in the investigation at this point in time. We don't know what initiated the altercation, but we're confident that the mosque has a lot of surveillance cameras, and they've been very cooperative with our investigation so far, and we're working towards a resolution. Now, police say they don't believe this was a random attack or a hate-motivated crime, and say there's no danger to the public. Now, we spoke this afternoon to the new Member of Parliament for this Hamilton Centre area, Liberal Aslam Rana. He says he called the police chief the day after his election this week to talk to him about crime and public safety in Hamilton, and he's going to make that a top priority as an MP. Agenda that I will engage public and the police. I will try my best to have at least on monthly basis the meetings at different community centers and sit together and get suggestions from our community members and pass them to the police and ask the police chief and strengthen our police. And yeah, we should stay behind our police because they are the one who are taking care all the residents. That will be my top priority.
So Friday prayers have been going on as usual here at the mosque. We reached out to the mosque for a comment this afternoon, but haven't heard back. و موضوع آخرمون که از همه جالبتره اینه که 5-6 تا گاو ول شدن توی اتوبان 400 دقیقاً روز قبل از لانگ ویکند ویکتوریا دی، یعنی 3 روز 4 روز تعطیله. اونایی که با تورنتو آشنایی ندارن بهشون بگم که اکثر مردمان تورنتو مثل تهران که همه میرن شمال، اینجا هم شمال تورنتو یه مناطقی هستش که خیلی اونجا کاتج و ویلا و اینا دارن. مردم همه تعطیلات معمولا راه میافتن میرن قسمت شمال. یه اتوبانی هست، اتوبان 400 که میره سمت شمال، یعنی اون اتوبان شلوغ میشه اینجوری توی ویکندا، مخصوصا این لانگ ویکندا، که حالا 6 تا گاو این وسط ول شدن وسط این اتوبان دارن میرن میان که ویدیوشو با هم دیگه ببینیم. گاو داشته باش. خب هوای پشت سر ما رو هم که دیدین، 4 فصل رو با هم دیگه در طول ضبط این برنامه تجربه کردیم، از طوفان و باد و تگرگ و برق و بارون و آفتاب. به هر صورت هوای تورنتو. امیدوارم که سلامت باشین تا مکس ماندی آینده. خدا نگهدار.